سرخط خبرها، واکنش متقی به ائتلافهای جدید سیاسی به خاطر 5 روپیه طبق غلامی به گردن می اندازن. باختر، طالبان در تخار در یک ماه 55 نفر را به اتهام جرایم جنایی بازداشت کردن. خبری که با شنیدنش مو در بدن انسان راست می شود. در ادامه، روسیه خبر به خدمت گرفتن نیروهای ویژه سابق افغانستان را تکذیب کرد. سلام دوستان، به مجمع خبری کانال ما خوش آمدید. لطفاً تا آخر ویدیو با ما باشید. مشروع خبرها. سرپرست وزارت خارجه طالبان در واکنش به شکلگیری ائتلاف‌ها، احزاب و تنظیم‌های جدید سیاسی اعضای این تشکل‌ها را متهم می‌کند که به خاطر 5 روپیه طبق غلامی را به گردن می‌اندازند. شمار سیاسون افغانستان در هفته‌های گذشته از شکلگیری ائتلاف‌های جدید سیاسی خبر دادند. از جمله حزب عدالت و آزادی افغانستان به رهبری سرور دانش، معاون دوم ریاست جمهوری پیشین، که با هدف ایجاد نظام فدرالی در افغانستان اعلام موجودیت کرد. پیشتر از او، حرکت ملی صلح و عدالت با حضور محمد حنیف ادمر، وزیر خارجه دولت پیشین، محمد معصوم استانکزی، رئیس هیئت مذاکره کننده صلح دولت پیشین و شمار دیگر از سیاسون از آغاز کار خود خبر دادند. وزیر خارجه طالبان با اشاره سریع به جنابندی های تازه می گوید غلامی به دیگران نه پیش از این سود داشت و نه بعد از این فایده خواهد داشت. آقای متقی از سیاسون کشور می خواهد به افغانستان برگردند و زندگی زیر سایه شرف و عزت را آغاز کنند. متقی سرکوب مخالفان طالبان را احسان الله تعالی خوان. اداره استخبارات طالبان روز سه شنبه دوم عقرب ویدئوی از سخنرانی امیرخان متقی را در تویتر خود منتشر کرده است. سرپرست وزارت خارجه طالبان در این ویدیو میگوید نیروهای این گروه دشمنان خود را با هر لباسی که سر بلند کردند، از بدخشان تا هلمند و از هرات تا فاریاب در ظرف چند ساعت سرکوب کردند. وزیر خارجه طالبان میگوید این سرکوب احسان الله تعالی، همکاری ملت و فداکاری جوانان عضو طالبان را نشان میدهد. باختر، طالبان در تخار در یک ماه 55 نفر را به اتهام جرایم جنایی بازداشت کرده است. طالبان در تخار میگویند که در یک ماه گذشته 55 نفر را به اتهام جرایم مختلف جنایی در این ولایت بازداشت کردند. باختر خبرگزاری تحت کنترل طالبان نوشته است این افراد به زن قتل، سرقت‌های مسلحانه، اختطاف، قاچاق و فروش مواد مخدر، فساد اخلاقی و اخلال نظم عامه بازداشت شدند. گروه طالبان متهم است که بر مخالفان خود در بسیار از ولایت‌ها اعدام ناروا بسته و آنها را بازداشت می‌کنند. این گروه همچنین متهم است که یک از حقوق زندانیان را رعایت نمی‌کنند. جنرال فرید احمدی، فرمانده عملیات‌های خاص ارتش، در دولت پیشین گزارش‌هایی را درباره جذب نیروهای ارتش پیشین افغانستان برای جنگ در اوکراین تایید می‌کند و می‌گوید که این نیروها هم از سوی روسیه و هم از سوی ارتش اوکراین در هر دو طرف جنگ و نیز شرکت‌های امنیتی جذب شدند و فلهازا در هر دو سوی جبهه حضور دارند. یورونیوز همچنان گزارش می‌دهد خلاف وعده آمریکا، روسیه در پی جذب کماندوهای زبده سابق افغانستان برای جنگ اوکراین است. مسکو تمایل دارد از سربازان نخبه افغان که طی 20 سال گذشته در کنار نیروهای آمریکایی جنگیدند در جبهه اوکراین بهره گیرند. خبرگزاری اسوسییتد پرس با ارائه گزارش با استناد به ادعای دو فرمانده پیشین افغانستان می‌نویسد دستمزد ماهانه 1500 دلار در کنار وعده بهشت امن برای این کماندوهای پیشین و همچنین خانواده‌هایشان پیشنهادی است که بسیار از این افراد با توجه به شرایط زندگی فعلیشان نمی‌توانند در برابرش مقاومت کنند. بسیار از آنها با بقدرت رسیدن طالبان و هرج و مرجی که در پی خروج آمریکا افغانستان را فرا گرفت ترک وطن کرده و به کشور همسایه ایران پناه بردن و از بازگشت به افغانستان تحت حاکمیت طالبان بیمناک هستند و خطر نمی کنند. این در حال از گامو تیوی همچنان گزارش می دهد جنرال فرید احمدی، فرمانده قلولی عملیات های خاص در دولت پیشین افغانستان، گزارش ها را درباره جذب نیروهای ارتش پیشین افغانستان برای جنگ در اوکراین تایید می کند و می گوید که این نیروها از سوی هر دو طرف جنگ در اوکراین و نیز شرکت‌های امنیتی جذب شدند و از همین رو در هر دو سوی جبهه حضور دارند.
آقای احمدی در گفتگو با عموم افزاید که نیروهای ارتش پیشین افغانستان به ویژه کماندوها از سوی چندین استخبارات به ویژه در ایران و پاکستان از سوی استخبارات این دو کشور استخدام می شوند و از آنان همچنان اجیران جنگی در منازعات مصالحانه در بخش‌های گوناگون جهان کار گرفته می شود. این جنرال سه ستاره ارتش پیشین افغانستان علت‌های به استخدام در آمدن ارتشیان پیشین افغانستان را سرخوردگی نیروها با سقوط جمهوریت، بازداشت، شکنجه و کشته شدن آنان از سوی طالبان و در نهایت فقر و بیکاری می‌داند. روسیه خبر به خدمت گرفتن نیروهای ویژه سابق افغانستان را تکذیب کرد. روسیه اخبار مبنی بر تلاش مسکو برای جذب نیروهای ویژه سابق افغانستان را جلی خواند و گزارش اسپوتنیک وزارت امور خارجه روسیه گزارش‌های رسانه‌های غربی مبنی بر تلاش روسیه برای به خدمت گرفتن نیروهای ویژه سابق افغانستان برای شرکت در درگیری‌ها در اوکراین را کذب خواند. زمیر کابولوف نماینده ویژه رئیس جمهور روسیه در امور افغانستان و مدیر اداره دوم وزارت خارجه روسیه گفت: من در مورد اخبار فیک و جعلی اظهار نظر نمی کنم. پیش از این خبرگزاری از اسوسییتد پرس گزارش شده بود که گویا روسیه در تلاش است نیروهای ویژه سابق افغان را که قبلاً با ایالات متحده همکاری می کردن را برای درگیری های اوکراین به کار گیرد. غرق شدن کشتی حامل ده ها مهاجر در نزدیکی جزیره یونان. یک کشتی حامل حداقل 68 مهاجر در نزدیکی جزیره اوبویای یونان غرق شد. تنها 9 نفر نجات یافتند. به گزارش اسپوتنیک تلویزیون دولتی ERT یونان خبر داد که یک کشتی حامل حداقل 66 مهاجر در نزدیکی جزیره اوبویا غرق شد و 9 نفر نجات یافته است. به گزارش این رسانه عملیات گارد ساحلی برای نجات مهاجران از صبح آغاز شده است. بر اساس اطلاعات قایق بادبانی ازمیر را ترک می کند و در دنگه کافوریه غرق شد. سخنگوی گارد ساحلی به هلنیک برادکیستین گفت: 9 نفر قبل از این جزیره صخره‌ای نجات یافته بودند، در حالی که آنها گفتند 68 نفر در قایق بادبانی بودند که اینها مهاجران از افغانستان، مصر و ایران هستند. این عملیات گسترده شامل یک کشتی گارد ساحلی، یک هلیکوپتر و 2 قایق است. بادهای شمالی با قدرت 7 الی 8 در مقیاس بوفور در منطقه می رود. دوستان عزیز، از این که تا این دم با ما بوده جان سپاس. برای ویدیوهای بیشتر و تازه ترین خبرها کانال ما را سابسکرایب، ویدیوهای من را لایک و با دوستانتان به اشتراک بگذارید. تا ویدیوهای بعد شما را به خداوند یگانه می سپارم. شب و روزتان خوش. الله یار مددگار همه شما باشد.